دوستان سلام، به کانال پارادوکسیلین خوش اومدید. تا به حال به این قضیه فکر کردید که اگه خواهرها و یا برادرهای بیشتری داشتید راحت‌تر زندگی می‌کردید یا نه؟ برای رسیدن به جواب این سوال به این مقدمه خاص که موضوع اصلی یک کتاب معروفه دقت کنید. اسم این ویدیو برادری به شرط چاقو. میلان کندرا، نویسنده مشهور اهل چک، تو کتاب والس خداحافظی شخصیتی را آفریده، مردی به نام دکتر اسکرتا، متخصص زنان و نازایی، که در یک شهر کوچیک توریستی مثل سرین خودمون که چشمه‌های آب گرمش و کلینیک آب درمانیش معروفه زندگی میکنه. یکی از جاذبه‌های این شهر علاوه بر آب گرم شفابخشش، وجود این دکتر متخصص زنان و نازاییه که در کارش بسیار خبره و متخصصه و بسیاری از زوجهایی که به اون مراجعه میکنن توسط اون درمان میشن و اکثرشون صاحب فرزند میشن. تا اینجا هیچ چیز غیرعادی وجود نداره. فقط در اواسط کتاب دکتر اسکرتا با دوستش اول درد و دل و بعدش هم اعتراف عجیبی میکنه. دکتر اسکرتا به دوستش میگه بدبختی اینه که دوروبریای ما یه مش احمقن. وقتی تو این شهر کسی نیست که از اون راهنمایی بخوایم، میتونیم کاری بکنیم؟ عده کمی باهوش متولد میشن. من همش به این فکر میکنم، برای اینکه تخصص من اینه. در تولید مثل انسان جمعیت فوق‌العاده زیادی احمق به دنیا میاد. هرچی که یک فرد نادونتر باشه، هوس بیشتری به تولید مثل داره. انسان‌های کامل حداکثر یک بچه میارن و بهترین ها هم که مثل تو تصمیم میگیرن اصلا بچه دار نشن. مصیبته. و من وقتم رو در دنیایی میگذرونم که در اون آدم نه در بین غریبه ها بلکه در بین برادراش به دنیا بیاد. فکر نکنی که در نظر من یک اصطلاح هردنبیله. من مرد سیاست نیستم، پزشکم. و کلمه برادر برای من یه معنی مشخص داره. اونهایی برادرن که لااقل یه مادر یا یک پدر مشترک داشته باشن. همه پسرای سلیمون با اینکه از 100 مادر مختلف به دنیا اومده بودن، باز هم برادر بودن. دکتر اسکرتا در ادامه میگه در دوران ما باید مشکل تولید مثل نوزادها رو به راههای دیگه‌ای حل کرد. همیشه که نمیشه عشق و تولید مثل رو قاطی کرد. من به دنبال راهیم که عشق رو از جلوی پای تولید مثل برداریم. میخواستم با طرح خودم آشنات کنم. اون پرستار رو میبینی که سرنگ و لوله آزمایش دستشه؟ تو اون لوله آزمایش نطفه منه. در واقع اسپرمم قرار داره. دکتر اسکرتا ادامه داد فوق‌العاده است. با این روش تا به حال عده قابل توجهی از زن‌های نازا رو معالجه کردم. فراموش نکن که بچه دار نشدن عده زیادی از زن‌ها تنها به خاطر اینه که شوهراشون عقیم و نازا هستن. من عده زیادی مراجعه کننده از سرتاسر مملکت دارم و از 4 سال پیش مسئول معاینات زنانه مطب رایگان شهر هستم. کار سختی نیست. یه سرنگ رو از اون لوله آزمایش پر میکنم و بعد مایع بارور کننده رو به زن معاینه شده تمرین میکنم. اینکه الان چند تا بچه دارم رو نمیدونم. چند ساله که این کار انجام میدم، اما حسابش رو خیلی تقریبی نگه میدارم. همیشه هم از پدری خودم مطمئن نیستم، برای اینکه به اصطلاح بیمارام به من وفادار نیستن، یعنی با شوهراشون میخوابن. یکی همین که بعد از درمان میذارن و میرن سر خونه و زندگیشون و منم اصلا با خبر نمیشم که درمان موفق بوده یا نه. درباره بیمارای اینجا قضیه روشن‌تره. دکتر اسکرتا میگه مشخص میشه اکثر بچه‌هایی که توسط مراجعه بهش به دنیا اومدن شباهت ظاهری بسیار زیادی به دکتر دارن. محترمانش اینه که دکتر کمبودها و کمکاری‌های شادومات‌های قصه رو به تنهایی جبران میکرده. البته بی خبر. اونم نه فیزیکی بلکه با استفاده از اسپرم خودش در عمل لقاح مصنوعی. در اینجا ما یک سوال مطرح میکنیم. آیا دوست دارید جهانی مملو از ژن خودتون داشته باشید؟ یعنی اینکه در جهانی زندگی کنید که همه از نژاد و نسل شما باشن؟ نمیدونم جواب شما چیه، ولی جواب من یه نه بزرگه. ما یک بار این فرایند رو البته به صورت شفاهی تجربه کردیم و جواب نگرفتیم. یادتونه بعد از انقلاب و در زمان جنگ همه اتوماتیکوار و ناخواسته به هم برادر یا خواهر میگفتیم. خواهرم گفتنها و برادرم گفتنها رو یادتونه؟ سرانجام این اطمینان و خواهر و برادر فرض کردنها چی شد؟ نتیجه این خواهر یا برادر گفتنها جامعه امروزمونه که نه خواهر به خواهر رحم میکنه و نه برادر به برادر. سیاه فکر نمی‌کنیم. این نتیجه یک نگاه رئالیستی به جامعه‌ایه که در اون کلمات مفهوم اصلی خودشون رو از دست دادن و به قول احتمالاً کنفوسیوس ای کاش کلمات رو میشد دوباره معنی کرد. این جمله از هر کسی که هست الان در مورد جامعه ما صدق میکنه. به قدری از این جایگاه‌ها، صفت‌ها و نسبت‌ها سوء استفاده شده که کلمات معنی خودشون رو از دست دادن. برای اصلاح یک اشتباه اول باید قبولش کرد. با انکار و تقصیر رو گردن کسی دیگه انداختن هیچ اشتباهی درست نمیشه. ما عادت داریم تمامی کمبودها و کمکاری‌های رفتاریمون در اجتماع رو
گردن سیاسیون معاصرمون بندازیم، چه قبل و چه بعد از انقلاب. سیاست در یک کشور نمیتونه رو همه چیز به این شکل تاثیر بگذاره، مگر اینکه ما خودمون ترجیحش بدیم. پس همه ماجرا رو گردن سیاسیون و حکام معاصر نندازیم. درسته بی تقصیر نیستن، اما سوال اصلی اینجاست: ما کی میخوایم رفتارها و کردارهامون رو گردن بگیریم؟ یکی بینمون پیدا بشه و در مورد مشکلات زندگیش کس دیگه ای رو سیبل قرار نده. نتیجه ترجیحاتمون رو اگه قبول نکرده و انکارشون کنیم، هیچ وقت از این وضعیت رهایی پیدا نمی‌کنیم و به نتایج بدتری میرسیم. پس نباید همه چیزو گردن جبر و جامعه بندازیم، چون جامعه تشکیل شده از مجموع ماها و در واقع تعداد زیادی از منها. هر چقدر تعداد افراد مسئولیت پذیر جامعهمون بیشتر باشن، جامعه مسئولیت پذیرتر و عادلتری خواهیم داشت. حاشا کردن و انکار کردن این تقصیرات فقط بدمون رو تبرئه میکنه و هیچ سودی واسه جامعهمون نداره. تز میلان کندرا، یعنی خواهر و برادری خونی اکثر مردم یک کشور، نمیتونه طرح بی‌نفسی باشه، چون اختلافات در جوامع اول از تفاوت طرز فکر افراد یک خانواده شروع میشه. از اونجایی که دیگه حرمت‌ها و روابط افراد بیشتر خانواده‌ها دیگه به اندازه گذشته گرم و بی‌آلایش نیست، پس تز میلان کندرا برای نجات یک جامعه به واسطه روابط خونی و خواهر و برادر بودن بیشتر افراد جامعه نمیتونه عملی و مثمر ثمر باشه. خیلی وقتا در مسیر زندگیمون کسانی قرار میگیرن که حتی با ما همزبون و یا هموطن هم نیستن، ولی تأثیر شگرف و مثبت تو زندگیمون میگذارن. این حرکت سمبولیک کندرا شاید مثال همون اصیلزاده‌های انگلیسی باشه که خودشون رو برتر از بقیه میدونستن، که اون هم به نوعی نژاد پرستیه. اگه به گذشته و ریشه‌هامون برگردیم که در اصل به اجبار و ناخواسته حضرت آدم این کار رو یک بار انجام داد، ولی تو همون زنجیره اول برادری قابیل هابیل رو کشت. یعنی اولین قاتل تاریخ برادری بود که برادرش رو به قتل رسوند. پس این تز مردوده. اصلا چرا باید برای نجات یک جامعه از ژن و دی ان ای اون جامعه شروع کرد؟ کافیه فقط درست رفتار کنیم، الگو بشیم و درست تربیت کنیم. تو جامعه ما هر بچه‌ای یه امید تازه و هر پیری یه امید از دست رفته است، در صورتی که پیری باید زیبایی‌ها و عمق خودش رو داشته باشه. یک جامعه بزرگسال ناامید نمیتونه تربیت کننده خوبی برای بچه‌ها باشه. ابتدا از خودمون شروع کنیم. عوض اینکه دنبال اثبات ایدئولوژی‌هامون باشیم، اول رو اخلاق و درستی پافشاری کنیم. اخلاق ارتباطی به مذهب و مکتب خاصی نداره. همونطور که میدونید همه این مذاهب مختلف به نوعی پایه اصلیشون رو از اخلاق گرفتن. اگه جامعه اخلاق داشته باشه، هیچ ایدئولوژی و مرامی نمیتونه نظم و ادب و ادبیات رو از اون جامعه بگیره. تقریبا بیشتر قوانین اساسی کشورهای مدرن که دم از دموکراسی میزنن بر اساس همین درستی و اخلاقه. برای شهرونداشون قوانینی با مجازات سنگین تدوین میکنن که کسی قوانین رو زیر پا نگذاره. قانون اساسی این کشورها بیشترشون کم تبصره است، چون تبصره نزدیکترین راه دور زدن قانونه. پس ما اول باید به قوانین پایبند باشیم. وقتی این کار رو کردیم، یعنی گام اول رو درست برداشتیم. فرزندانمون هم بیشتر از این که از کلمات ما درس بگیرن، از رفتارمون الگو برداری میکنن. وقتی ما بزرگترها قوانین رو به درستی رعایت کنیم، فرزندانی راستگوتر و شجاعتری خواهیم داشت، چون راستگویی شجاعت میخواد. آینده این بچه‌ها قطعاً آینده‌ای بهتر از نسل ما که بیشتر به دنبال تبصره و فرار از قانونیم خواهد بود. میلان کندرا نویسنده‌ای بسیار تاثیرگذار و بزرگیه، ولی از این گوشه دنیا به کندرای بزرگ میگیم روحش شاد. ولی برادری به شرط چاقو نیست. برادری ثابت شدنی و هیچ ژن و کروموزومی نمیتونه به ما گارانتی جامعه‌ای برابر و برادر و عادل رو بده، مگر آدم‌های درستکار و شجاع اون جامعه. به امید روزی که هممون به اندازه بچه‌هامون شجاع و درست باشیم. دوستان، در اینجا به انتهای این ویدیو میرسیم. مثل همیشه قضاوت رو به شما میسپاریم. نظرات با ارزش خودتون رو برامون کامنت کنید. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپاریم. وقتتون بخیر و خدا نگهدار.